أصوات الداعين إليك صادقين أبواب الإجابة لهم ودعوة من ناجاك مستجابة وتوبة من أناب إليك مقبولة وعبرة من بكى من خوفك مكبولة ولغاثة لمن استغاث بك موجودة ولإعانة لمن استعان بك مقبولة وعدادك لعبادك منجبة وزلل من استغالك مزالة وأعمال العاملين لديك مقبولة وأرزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلة وعوائد المزيد متواكرة وموائد المستقيم مؤثرة ومناهل الظماء مستعصم اللهم فاستجب دعائي وقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين إنك ولي نعمائي ومنتهى مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأولياءنا وكف عنا أعداءنا وأعداءنا واجعلهم على أعدائنا وأظهر كلمة الحق والحق وأبقى إنك على كل شيء. السلام عليك يا خليفة الله وناصر الحق السلام عليك يا حجة الله ودليل حاج آقا جان ما علی ابن موسی رضا آقای مهربان ما یه صلوات جلیلی ختم کنید. دنیا فدای آقا من هیچی آرزوم فقط پسر موسی بن جعفر امام هشتم امام رضا رو میخوام زیارت کنم. کفش ظاهر بیگیر آدم کار مقدسیه معمولا با دستمالش پاک کنه روشه یا با دستکش که دستشه بکشه روش زائر میاد خب احترام داره محترمه خیلی بهتر از این دیگه نمیشه معمولا آدمای رعیت بیشتر خاطر کفشا به ما اینجوری ثابت شده بود که بله همین آدمایی که مقامشون به حساب بالاتر اینا حساب میرن اونجا خادم اینا بعد وقتی آقا محمد زاده دیدیم اینا با چند نفر دیگه هم آشنا شدیم همینجوری دیدیم نه اینا برای یک حاجت یک نیازی دارن یک نظری دارن که میرن اونجا خادم اینا ولی مثلا پولشون میدن ولی وقتی الان مثلا این معلم ما رفته در خادمی حرم امام رضا ما میبینیم خیلی خوشحال میشه یک حالت خاصی داره هست احساس میکنم که حرفام یه مقداری اثرش بیشتر شده رو بچه‌هایی که اومدن یه ارتباط نزدیکتر رو احساس میکنم باشون دارم ما هر لحظه که پشت میز کفشداری هستیم میبینیم که مثلا ممکنه حداقل روزی 3000 جفت کفش هر نفرمون بگیریم این 3000 جفت کفشی که میگیریم هر جفتش ممکنه از یک شهری باشه از یک روستایی باشه از خارج از کشور از داخل کشور هر کدوم با یک امید آرزویی آمدن دیگه ما اونجا با کفش انس خاصی داریم کفش اونجا برامون مقدس میشه خاک کفش خود کفش
این کفشی که با 1000 زحمت یه مسیری رو طی کرده اومده برای زیارت امام رضا، اون برای ما ارزش خاصی داره. حتی بعضیا سرمه چشمشون میکنن، بعضیا خاکشون همراه خودشون میکنن، برای روز نمیدونم توی کفنشون میذارن و خیلی مقدسه. بفرمایید. قبول بشید. مال حرم. اینجا کفاشخانه حضرت امام رضا است. اصلا غیر باور کردنیه. هنوز نرفته تو؟ نه هنوز نرفته. میدونی کیه که کفش داده؟ نه. شغلشون ممکنه؟ بله شغلشون. خادم امام هشتم دیگه کفشدارش بله. حقوق میگیره اینا بله. آره؟ بله حقوق. فکر می‌کنی شغلشون اینه؟ نمیدونم. تا حالا فکر نکردی؟ نه. بعضی‌ها میگیرن بعضی‌ها نمیگیرن. حق زحمت دارن دیگه، زندگی دارن دیگه. نه استغفرالله. بنده خدا فقط میگن سلوا. یعنی دفعه اولی که من اومدم نمیدونستم. گفتم آقا هدیه چیزی هم هسته؟ گفت نه آشقانم فقط سلوا. اصلا صحبت حقوق و پول نیست اینجا. همشون مشفی هستن به لطف امام رضا. دکتر، لیسانس، فوق لیسانس، بازاری. افتخارم میاد اینجا، شب چهارشنبه از اونجا حرکت میکنه، صبح پنجشنبه میرسه اینجا، پنجشنبه و جمعه کفشداری میکنه، عصر جمعه برمیگرده شنبه سر کار. ما به قرآن تو ایران حرف نداریم. کفشدار. عالی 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 عالی. اینقدر با عزت با احترام خوش آمد میگن، خداحافظی میکنن، التماس دعا میگن. ما یعنی زنبار افتخار خود ما میدونیم که اگر اینو نباشن ما اینجا نیستیم. یکی از اینی که یعنی بالاترین افتخاری که ما کفشدار زنبار. چقدر چی نفر آقای مخلصی کفشدارش هم هست. حالا ما گاهی اوقات ظاهرهای دیر سوخته میگیریم که خود ما رو تحت تاثیر قرار میدن. از اولی که میان گریه میکنن تا آخری که میرن. ما اگرم مشکلی داریم به اونا میگیم برای ما هم دعا کنن. آدم بعضی موقع چیزایی هستش که از جلوش رد میشه ولی بهش دقت نمیکنه. و بعضی مواقع که پیش میاد دقت میکنه اونو دریاییه برای خودش. حرف که از مقوله قاله و کار اینها از مقوله حاله. هیچ وقت قال به مرحله حال نمیرسه. اینم لطف فقط لطف امام رضاست. هیچ کس اینجا نمیتونه به که من کاری میکنم. ما شاید در محل کار خودمون نتونیم مثلا 12 سال رو پا بیستیم، ولی اینجا که ما میگیم اصلا غیر طبیعیه دیگه. خودمونم نمیدونیم که واقعا تمام بچه‌های ما همینجوریه، به صورت معجزه هستن. در یک کلمه کار کفشداری کار عشق و همه آرزومون اینه که در طول این چند سال یک بار کفش آقای امام زمان به دست ما رسیده باشه. اینا کارگرای آقا. کارگر آقا. بله. دوست داری کارگر آقا باشی تو؟ بله. دوست داری کارگر آقا باشی؟ بله رو چشمم کاش میشه. اگه بهت بگم بیا اینجا کفش داری بشه میای؟ بله میونم. اونجا میرم اینجا برام فرم. من خاک پای آقایم. محبوب رضاست هر که دل ریشتر است، از کعبه صفای این حرم بیشتر است. اینجاست طبیبی که ندارد نوبت، هر دل که شکسته تر بود پیشتر است. بارها پیش اومده از آمریکا زنگ میزده بنده خدا، میگفته گوشی تلفن به طرف قبر مطهر حضرت رضا بگیر. حالا ببینین این ارادت چقدر هستش. اون حرفش میزده، حاجتش هم میگرفته و بعدم مجباز روز بعد میگفته من هم چیزی خواستم خود از حضرت رضا دور و نزدیک نداره برای حضرت رضا، فقط معرفت میخواد و اخلاص. حس خوبی کردم با امام رضا قربه. بعد قریب امام رضا حس کردم. آقای ما اینجا هست دیگه، ما غیر از این نداریم. آخره حج فقیرای السلام عليك يا وارث نور نبي الله. السلام عليك يا وارث ابراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا صلى على محمد. السلام عليك يا ابن علي بن رضا. السلام عليك يا السلام عليك يا السلام عليك تشهد مقامي وتسمع كلامي وترد سلامي
الحسن یا علی ابن موسی رضا المرتضی الامام التقی النقی الزکی. اللهم صل على علی ابن موسی رضا المرتضی. السلام علیک یا علی ابن موسی. السلام علیک. السلام علیک یا علی ابن موسی. السلام علیک یا علی ابن موسی. السلام علیک یا قریب القربا. السلام علیکم معین الضعفا. السلام علیکم یا امام رضا. یا حضرت رضا خشم مده محمدی برید حالا میشناسم من به امجد خانه دارم یا امام رضا خواهد به حالم کمک مگه یا حضرت رضا. خیلی ممنون. انشالله که امام رضا مریضتون رو شفا بده. خیلی ممنون. باشی میشه گوشی بگیر اروپا مثل امام رضا؟ میخوام با حرم صحبت کنیم. کجا تماس میگیری؟ گوشی بس میکنم داخل حرم. با امام زمان صحبت کنیم. السلام علیک یا علی ابن موسی رضا. تو به حق جوادت از راه دور با تماس میگیرم. سلامم جواب بده آقا. دردایی که تو دلم و خودت میدونی چیه اونا رو برآورده کن. یا علی ابن موسی رضا. هر کی هر مراد و مطلبی داره، هر آرزویی که داره و هر شوقی که به سوی تو پرواز میکنه، یا امام رضا خودت حاجتشو برآورده کن. السلام علیکم یا امام رضا. آقا امام رضا کمک میخوام، خیلی دلم میاد بیام سمت بیام خونت آقا، اما نتونستم. جان جواد یا امام رضا بچه بدون بود، یا امام رضا بچه بدون بود، یا قریب الغربا، یا علی ابن موسی رضا. جان بازمون شفا بده به جان باز کربلا. آقا بچه شیمیش باید امام زد جان امام حسین دیدر تو دوک کم بکن. در به جان امام حسین ما ببریدار شفا بده دیگر عمل بیسار نبکن. امام رضا دوست کرده آقا سنا آقا جانم من این بزنه دیگر آقا بجلا بیوزانم آقا سنا بگم به حق با بایران صاحب آقا بزن مشکل بالا. خدا همه التماس دعاشون رو قبول کن، شفای بابامون بده، عرض امام زمان یا موسی رضا نزدیک بفرما. من بدونم که وسیله زیارت همه عاشقات و همه اونایی که از راه دور و نزدیک میان قریب منم شفا یا قریبی معاملتم میشینم باش. وقتی من راه دوری زنگ میزنم خواستم با امام رضا صحبت آقا منم به درگاه شما امام رضا هیچ کسا ندارم، مادر ندارم، هیچ کسا ندارم. امام رضا بی کس کارم. گوشی رو حرام بگیرم و یه سلامی عرض کنه. همه شده قربونم حرمت بشم امام رضا. چلو به جان جواد من نده یک نگاهی هم به ما. علی ابن موسی قریب الغربا. سلام حرم بگیر من دو کلمه صحبت کنم. یا امام رضا خیلی عزیز دلم خیلی گرفت، من میخوام که شفام بشه. علی ابن موسی رضا، علی ابن موسی رضا عزیز بخوام جان جواد خودت شفا بده. امام زد جان امام حسین دیدر دوک کم بکن. مادر زهرا جان امام حسین ما ببریدار شفا بده دیگر عمل بیسار نبکن. امام رضا دوست کرده آقا سنا آقا داره به عمل بگو آقا جانم من آقا مریض بلام باد بشیرم باد گشم باد دارم کمکم آقا جان رسل میدن تو مادر زهرا مادر دریا اینقدر در میزنم تو جواب بگیرم آقا جان. فدات بشم آقا جان، قربونت بشم آقا جان، قربون کب و در حرمه.
السلام عليك يا مامزة همه دست رابطه یا مامزة چشم سیر محبوب یا مامزة الو بشین گوش بدین امامزه یا مامزه امامزه دست مکرم ایش ماما کباب